سلام بچه‌ها، چطوره؟ خیلی خوش اومدید به قسمت آخر والک‌ترو گیم پلی بازی متال سالیده توین اسنیکس. اوکی بچه‌ها، برو بریم سراغ بازی. آقا دیگه رسیدیم به آندرگراوند، یعنی رفتیم زیر زمین که بریم سراغ متالگیر. خب الان دیگه نوبت ماست که متالگیر رو نابود بکنیم. بذار من اینو بزنم. به به. اینجا میبینید یه حالت حرارتی داره صفحه نمایش جورایی میچرخه. اینجا خبرای خاصیه تو بازی. از اینجاها رو من حقیقتا خیلی یادم نمیاد. دوربینا که پایینه. ببین پایین مواد مذابه. آنچنان یادم نیست اینجا ما کجا میرفتیم چی کار میکردیم. اینجا رو باید بچسبیم بغل. ولی دیگه بریم تو این پارت گیمو تموم کنیم. موشه چی میگه؟ حاجی موشه کشید زیرم. آقا این موشه چی میگه؟ ببینم. من اصلا فکر نمیکردم به موشه بخوریم بیفتیم پایین. از اینجا میتونیم بریم؟ ولی دمیج زیادی خوردیم. آخ نزن منو نزن. خوبه اون یکی هم بزنیم. بام. خب نمیخواد 300 بریم اون بر. عالی شد. یه دونه بزنیم رشن. برو روی آرمور. خیلی خوب. از این ور یه تناب داره. تناب رو باید بگیریم. تنابه بچه چیه نمیدونم. اینو احتمالا باید بشه گرفت. آها واسه این تیر زدنم فهمیدم چجوری. باید یه دونه مربع. آها نه آها اینجوریه بچه ها. میبینید دو تا دکمه رو که نگه داری با هم رابری خودش میزنه. ایمشو گرفته. خیلی خوب. اینجا در داریم ولی باید از زیر برم. اینجا یه کمی کارمون سخت میشه. این که داره چوس میزنه. تیرامون تکمیله کاملا. بعید بدونم این نیکتا و اینا بخوان. اوه خب این گوشه خبری نیست. PSG1 بده من اینو. این برم یکی دیگر رو من ناک کرده بودم. البته طبقه بالاشه. به به یه رشن. این دره باید باز بشه ولی بزنیم من بالا چه خبره. من یه دونه اینجا ناک کردم. بعد اینجا گود C4. احتمالا C4 اینجا به کار میاد که بهمون داده وگرنه نمیداد. سکم. اینجا میری پایین به چی میرسی؟ یه رشن دیگه. فمس بولنت. کم و بیش همش لوت کردنیه دیگه اینجا. ولی طبقه بالاش چی میگه؟ طبقه بالا فکر کنم این راهه بود اگر میومدیم. آره این راهه. اگر میرسیدیم از اونجا بود. خب این دره باید مستقیم این باز بشه دیگه. حالا تو از اینجای بازی به بعد خیلی همون کازوهیرا میلر که اینجا بهش میگن مستر به سالید اسنیک کمک میکنه. چون از اینجا به بعد یه کمی مثلا تکنیکی میشه، سخت میشه. سالید اسنیک خودش بر نمیاد این داستانا. البته تا اینجای کار سالید اسنیک شاید مثلا فکر کنید اوایل کارشه، چون قبلش واسه بازیه میره حالت پیکسلیتوره. ولی همینجاش هم ببین بهمون گفتن لژندری، بهمون گفتن افسانه. یعنی هنوزم آدم خفنی هستیم رومون حساب باز میکنن زیاد. ولی همینجوری که میره جلوتر، حالا مخصوصا تو دوش دیگه اصلا اسنیک یه
کله خری شده واسه خودش. این گرافیکش تقریبا تو مایه‌های همون دوه، یعنی گرافیک این دوتا خیلی تو سیسه همن. حاجی این چه جامپیه، داره میرسه بهت. ترکید. آها انگار مثلا گلوله‌هاشون بخوره چهار طرف هم دیگه به ترکه. از این لحاظ حاجی خیلی صحنه‌اش خفنه. خودی همه تیره که زده بودن تازه گلوله‌هاش ریخ پایین، یعنی انقدر سری تیر زدن. اسنک کله ملق زد. یا ما باید بزنیمشون یا CQC استفاده میکنه دیگه. نه CQC نمیخواد بزنه. بدبختیم آقا. اوه یکی پشتمه. این چیه؟ آها به به، اینو که گرفتم خیلی به کارم میاد. یعنی اینو یاد گرفتم توی یه دونه چیز یوتیوب شورتس. انقدر متال گرفتم نمیدونم ماجی، سرچ میکنی بازی میکنی و اینا، یوتیوبت از اون بازیه یا فیلمه پر میشه. الان یوتیوب منم کلا شده متال سالید. اینو دیدم یارو گفت که باید این دوتا دکمه رو نگه داری، مربع و ضرب رو میتونی از این فیچره استفاده بکنی. بیا اینجا ببینم. حالا هنوز یه دونه دیگه هست که از پشت میتونی خفه کنی پلیرا رو. نمیدونم تو یکش هم میشه یا نه، ولی تو دوش میشه. یعنی تو این آنچنان من بیشتر با این اسلحه زدم، مثلا پشت سر انمیا نرفتم. رشن، یه رشن بزنیم دیگه وقتی داریم. خب حالا تا اینجا بازی خیلی دیدم بچه ها گفتن، یعنی مثلا برای اولین بار بود دیده بودن این گیمو، تعجب کرده بودن که حاجی انقدر این بازی تو اون سال خودش این همه قابلیت داشته، واقعا این همه دیتیل. میدونی واسه مثلا میگم اون سال یارو مثلا میمد آجیه، حالا جی تی ای هم داره مثلا دیتیل اینا، ولی یارو مثلا یه جی تی ای میومده میساخته کلاغ چی میگه. اوه ریونه اینجاست وقتی کلاغا اینجا. یارو اون زمان یه جی تی ای میساخته، آنچنان مثلا دیتیل خاصی نداشته دیگه. میدونی کلاغا دارن میزننمون. اومد استگ یه چیزی در رابطه با نئومی هانتر میخوام بهت بگم. داستانش چیه؟ این صحبتی که داریم میکنیم امنه؟ نگران نباش، مانیتورها رو خاموش کردم. خب داستان چیه؟ منم قبلا تو اف بی آی بودم، میدونی؟ نه نمیدونستم. حالا میخوای سر این بحثا به چی برسی؟ در رابطه با پدر بزرگش که توی اف بی آی در رابطه باش تحقیقات میکردیم، که مافیا بوده توی نیویورک و اینا. میگه اینا همش یه دروغ بزرگ بوده. واقعا ذهن منو مشغول کرده بود. برای چی باید در رابطه با پدر بزرگش دروغ بگه؟ دروغ گفته؟ احتمالاً یه جاسوسه. چرت و پرت نگو. بی خیال بابا، حتی یه بچه مدرسه‌ای میتونه اینو بفهمه. نئومی نگفت پدرش ژاپنی بوده؟ ادگار هوور همون زمان رئیس اف بی آی بوده و تنها یه دونه آسیایی بوده که اونجا کارهای تحقیقات رو انجام میداده و هنوز مافیا توی سال 50 به وجود نیامده بوده. توی شیکاگو به وجود اومده، اونم سال 1960 نه 1950. شیف و پرزیدنت دوتاشون عجیب و غریب مردن و این نینجا هم این وسط یه چیزای عجیبی داره اتفاق میافته. یعنی میگی نیومی پشت این داستاناست؟ نمیدونم. اگر باشه احتمال داره که داره با تروریست کار میکنه. اگه چیزی پیدا کردم باهات زنگ میزنم. پس الان مراقب باش. یعنی میگفت این گفت من پدر بزرگم کثافت. میگفت پدر بزرگم تو دهه 50 مافیا بوده. این گفت اصلا مافیا تو نیویورک به وجود نیامده، تو شیکاگو، اونم سال 1960 شکل گیریش. بعد گفت این نگفت پدر من چیز بوده، ژاپنی بوده. میگه تو اف بی آی بوده، باباش ژاپنی بوده. میگه اصلا تو اون موقع هیچ ژاپنی یا هیچ آسیایی نبوده تو تیم تحقیقات. داداش میدونم. میگه چرا داری بهشون شلیک میکنی؟ پرندن دیگه، چرا انقدر ازشون متنفری؟ بابا اینا دارن منو میزنن، من نزدم اینا رو. C4
چقدر جالبه. مثلا اون موقع هم از این مسخره بازیه که هی به پرنده ها آسیب نزن. خیلی متال سالید تو این چیزا حساسه. یعنی صفمون چرا داره یخ میزنه. تو متال سالید 3 هم حالا میفهمید یه تیکایی از بازی اصلا نباید بچه‌ها شما توی این بازی بکشید. زیاد که انمی بکشید بازی سخت‌تر میشه. بعد کلن اتفاقایی که مثلا هیل کم میفته براتون، تیر کم میفته براتون، سعی میکنن تجهیزاتشون رو قایم بکنن از شما. اوه یارو اومد، ریونی که توی تانکه بود. داداش بیاد، کلاغاش دارن ما رو کتک میزنن. گفتی با من کاری ندارن. دروغگوام. این چیه پشتش؟ یخ میزد؟ نه مینیگانه. کاسک؟ کاسک چیه؟ واه اف خوش اومدی کاسک. اینترودیوس کردنش هم که دیگه اینجا دیگه آخر خطه. مگه نه دوستان من با کلاغاشه هیجان زده شدن یا دارن هیجان زده میشن. چطوری جرأت کردی دوستای منو بکشی؟ کلاغا مثل جوری نیستن که محروم در رابطه باشون فکر میکنن. میگه اونا بعضی موقعا به روباهای زخمی شده هم حمله میکنن. منظورش ما دیگه، حالت فاکس و اینا میمونیم. منظورش ما که نیست، ولی گروه فاکس هاوند و کلن فاکس و اینا زیاد هست تو متال سالید. گفت تو که تو تانک بودی، من باید مبارزه کردم، چجوری دوباره اومدی اینجا؟ گفت اون جنگ اصلی نبود، این جنگ اصلیه. من و کلاغا داشتیم تو رو آزمایش میکردیم که ببینیم چه جور آدمی هستی و قضاوتت کردیم. تو هم یه جنگجوی واقعی. حاجی وسط پیشونیش کلاغ اومد بیرون از تتوه. دارم من عقلم از دست میدم، نمیتونم تکون بخورم. کلاغا نشان مرگ رو روی تو گذاشتن. خون از سمت شرقی، یعنی از سمت راست بدنت جاری میشه توی رگهات. این مغوله، میگه ما، تو ژاپنی من مغولم، با همدیگه تو ریشه های خانواده هستیم. یا زمانی مغولا حمله کرده بودن به ژاپنیا دیگه. گفت منم که کلاغم، تو هم اسنیکی، یه جورایی خانواده ایم با هم دیگه. و نه من هیچ خانوادگی تو این بحثا نمیبینم. تو هم توی آلاسکا زندگی میکردی. زندگی هندوستانایی نمیدونم چی رو میشناسی، کسایی که توی کوهستان و اینا بودن. گفت تو یه سلاحی داری حمله کنی که 4 نفر به زور حملش میکنن، پس خیلی سخت تمرین دیدی. It's an event where 2 opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests spiritual as well as physical strength. میگه میتونیم با هم دیگه مبارزه‌ای بکنیم. توی سرما یه مبارزه بوده که گوش همدیگه رو میگرفتن میکشیدن توی این سرما. بیا با هم دیگه این کارو بکنیم. میگه چی میخوای اینجوری مبارزه بکنیم؟ این خیلی مبارزه باشکوهی خواهد بود. نه این باشکوه نیست، این فقط خشونته. خشونت هم ورزش نیست. میگه تو زمانه مثلا هندوستان باستان و اینا یا ابوالفضل مردم میومدن تو سرما گوش همدیگه رو میکشیدن، مثلا مثل مچندازی. با آرپیجی زدمش. گوگلی. خب پس باید با نیکتا بکشیم بچه ها اینو.
رگای گردنشو یا اول پس یاد رزیدنت اویل منو انداخت. مینیگانیه چقدر داره ازش گلوله میریزه. وای حاجی صحنه یه چی دیگه است. بزن یا RPG. بوم. چقدر درازه. خورد به گلولش که بچه فکر کنم اگه کلاغاش هم بزنیم ضعیف بشه. میخواد داره میشماره 1 2 3 بیا جنگ شروع شد. کلاغه برامون آماده کرد جنگو. 1 2 3 برو بریم. یا اول فصل دارم یخ میزنم از سرما. بذار ببینم میتونم پشت بزنمش بچه‌ها. اوه از این میره پشتش. ها ها ها. حاجی این کلاغاش لو میدن ما کجاییم؟ داریم راه میریم سر صدا میکنن. اوه شت. نمیتونی منو بزنی پسر. نمیشه. اوه شت. بس ببینم این بر میاد. وای وای باید از پشتش برم. اینجوری غیر ممکنه. ای کثافت. اوه فقط از پشت. ایزیه یارو. اوی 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 حاجی یخ زدم. باید یه دونه این قرصا بخورم فکر کنم. منتظر یا فکر کنم باید سیگار بکشم ها. نه سوکم سوپرسور چیه دیگه داداش؟ بریم پشتش بریم پشتش. ای بابا حاجی دارم یخ میزنم. بذار من با این نیکتایه بزنمش. آه نه سر صدایی میاد. فاماسو بکش ببینم. بزن تن به تنم دیگر میزنیم. نه پاشو پاشو پاشو. یا ابوالفضل بزن یه رشم بزن. با من یادم یه چیزی میزدیم که سرماخوردگی بره ولی نمیدونم چرا نیست.
بچه باید کلیمور بکاریم رو زمین. این راه میره همش. ای خودم خوردم بهش. عجب عقب افتاده ای. اما بیا بیا الان دور میزنه میاد میرسه به این. آها داره میاد. یکی دیگه هم باید بخوره. آها یا خدا. آی آی آی. برو پایین. به به. همینجا تمومش میکنم. بمیر. این بازیش اگه رو هارد بود سخت بود. یعنی احساس کنم زیاد نمردیم. یه دونه موشه منو کشت از اول بازی. اگه رو هارد میذاشم شاید سخت‌تر می بود. دوشو شاید بریم رو هارد. نمیدونم. همون جوری که رئیس میگفت. باس. وجود من دیگه توی این دنیا نیاز نیست. ولی قرار نیست جنازم توی این مکان باقی بمونه. روح و خون من تبدیل میشه به یکی از این کلاغ‌ها. به خاطر همین دوباره برمیگردم به زمین. مادر زمین. اسنیک حواسم بهت هست. میفهمی؟ یعنی میگه مثلا من تا آخر عمر یک کلاغم حواسم به تو هست. میبینمت. این کارت سکیوریتی رو بگیر. در رو برات باز میکنه. ولی می‌بینی همه افراد فاکس هاوند اون چنان هم آدمای بدی نبودن. برای چی؟ تو یه اسنیک هستی. یک مار که توسط طبیعت خلق نشده. تو باس. شما از یه دنیای دیگه اومدید. یه دنیایی که من هیچ وقت آرزو نمی کنم ازش چیزی بدونم. برو و باهاش مبارزه کن. من از بالا سر حواسم بهت هست. اول از همه بهت یه توصیه میکنم. کسی که جلوی چشمات دیدی مرد. چیفو میگه. اون دارپا چیف نبود. دیکوی اکتوپوس بود. یکی از افراد فاکس هاوند. یعنی دارپا چیف زنده است. گفت یکی از افراد فاکس هاوند دیکوی اکتوپوسه. آهان استاد این کارا بود. از بقیه قیافشون رو کپی میکرد. خون شیفو کشید. ازش استفاده کرد. ولی نمیدونست که باعث میشه بمیره. تبدیل بشه به فرشته مرگ. و منظورت چیه که تبدیل بشه به فرشته مرگ؟ چون دارپا چیف تو زندان بود. یادتونه کرم گذاشته بود. گفتین چجوری 2 ساعته کرم گذاشته بدنش؟ چرا این همه دردسر درست کرد؟ برای چی؟ خودشو جای چیف جا زد. این دیگه آخرین توصیه بود که میتونستم بهت بکنم. آخرین معمای من بود. بقیه‌شو خودت باید حل بکنی. یه نکته‌ای بود از یه معما من به تو گفتم. بقیه‌شو خودت حل کن. واه. چرا نمیمیره؟ کلاغا اومدن.
اسنیک توی این دنیا هیچ چیزی وجود نداره که نتونه از هم بپاشه. همیشه یه پایانی وجود داره، ولی تو فرق میکنی. سعی داری چی بگی؟ این راهی که داری توش قدم برمیداری هیچ پایانی نداره. مهم نیست تا کجا پیش بری یا چند تا جنازه کنارت روی زمین بیفتن. این کشتار تو هیچ وقت تموم نمیشه. یه آینده یه بدون امید. بهم گوش بده اسنیک. روح من حواسش به تو هست. ببین واقعا کلاغ شد حاجی یارو. حالا من یادم نیستش که تو 2 یا 4 کلاغی هست دور و بر ما یا نه، ولی اگه باشه همچین دیتیلی گذاشته باشن که پرهایم. این یکم گیرایی که میکنه بچه عادیه واسه خود بازیه. سنیک منم استاد. در رابطه با نیومیه. مانیتورتو خاموش بکن. داستان نیومی چیه؟ لعنتی کلونل. نیومی اونجاست؟ نه رفته، داره یه استراحتی میکنه. خب داستان نیومی چیه؟ خیلی خوب، شاید بهتره بذاریم کلونلم گوش بده. آره ادامه بده استاد. خب ساده است. دکتر نیومی هانتر؟ دکتر نیومی هانتر نیست. یعنی چی؟ داستانشو فهمیدم و یه جورایی عجیب و غریب بود، پس رفتم چک بکنم و دکتر نیومی هانتر واقعی وجود داره، یا بهتر بگم وجود داشته. این اون زنی نیست که ما میشناسیم. نیومی هانتر یه جایی توی میدلیست، توی خاورمیانه گم شده. پس واقعا این کیه؟ احتمالاً یه جور جاسوسی چیزیه. جاسوس؟ آره مثل که اومده این مأموریت رو مختل بکنه. یعنی میگه اون با تروریستاست. نمیخوام باور بکنم، ولی خب یعنی واسه فاکس هم کار میکرده. یعنی میگی اون بخشی از مأموریت تروریستی اوناست، یا شاید داره با یه گروه دیگه کار میکنه. یه گروه دیگه؟ امکان نداره. دستگیرش کن کلونل. چی؟ اون به ما خیانت کرده کلونل. باید ازش سوال بکنیم ببینیم که اون واقعا با کیاست. اگه اون واقعا یه جاسوسه پس ما تو دردسر بزرگی افتادیم. منظورت چیه؟ هیچی کلونل. گذاشتی یه راز مهمی یا چیزی رو براش فاش کردی؟ این به مرگ دارپا چیف یا پرزیدنت ربط داره؟ هیچ ایده‌ای ندارم. به هر حال نباید اجازه بدیم که توی این مأموریت بیشتر با ما باشه، بیشتر بتونه مأموریت رو مختل بکنه. بدون نمیتونیم این مأموریت رو تموم بکنیم. میدونستم تو یه چیزی قایم میکردی. یکم بهم وقت بده. سعی میکنم از زیر زبونش بکشم بیرون. زود باش، ما باید بفهمیم اون کیه و داره اینجا چی کار میکنه. میفهمم. اسنیک بهم وقت بده. وقتی برات نمونده. خب پس نیومی هانتر میگه که تو میدلیسته، تو خاور میانه این گم شده بوده. این زنه که الان اینجاست اصلا معلوم نیست کیه. حالا یارو رفت از زیر زبونش بکشه. گفت احتمالاً مرگ اون پرزیدنت اول بازی با دارپا چیف زیر سر نیومی بوده. یعنی نیومی کاری کرده بوده که اخ اینا احتمالاً مثلا تشنج کردن. بیهوش شو ببینم بچه. اوه شت. عالی. این سکومه اسلحه هم سوپرسور براش گیر آوردیم بچه. یعنی میتونیم صدا خفه کن روش بندازیم، انمی‌ها رو یواشکی بکشیم. ولی خب اینا همینجوری سرباز معمولی هن دیگه. اونایی که حمله میکنن و من میزنم میکشم. اینا آنچنان کار خاصی اینجا ندارن که من بزنم بکشمشون. گناه دارن کوچولوها. تازه کارم هستن، سرباز جدیدن.
بیخیالشون بشیم که بکشیمشون. کازوهیرا میلر. رسیدیم به متال گیر. بالاخره. خدای من، این متال گیره. تو اکثر سریا ما با این برخورد داریم غیر از 3 یادم نمیاد، ولی حتی تو فانتوم پین یه فایتایی میدیم حاجی با این، نمیدونید. یه فایتای کله گنده‌ای میدیم. نمیدونم تو آب میشه رفت به نظرتون؟ بذارید یه دونه سیو بکنم. کجاست میلینگ؟ سیو پلیز نیومی. یس. خیلی خوب. اوه آبش سمیه، داره کم میکنه از هیلمون. خب بچه میگید اول شخص بازی کن، اول شخصش یا من بلد نیستم کامل نمیشه، یعنی اینجوری من آریکو میگیرم فقط میتونم باهاش تیر میر بزنم، میدونید کامل نمیشه باهاش بازی کرد. بذار من یه دونه بیا ببین سوپرسور انداختیم روش، دیدین این سوپرسور اینجوری نیستش که با این بشه کامل اول شخص نگه داشت. یه آریه نگه میداری بعد راه هم نمیره، میبینی فقط چپ و راست میکنه، یا شاید من بلد نیستم. چقدر این بالا انمیه؟ کیه؟ ضروریه وقتی قرمزه. اسنیک منم. داستان چیه؟ جای خوبی پیدا کردی که قایم بشی؟ آره، به خاطر اون وسیله مخفی کاریم. دارن متال گیر رو آماده میکنن. از کجا میدونی؟ شنیدم دارن در رابطه باش صحبت میکنن. تو الان کجایی؟ دقیقاً جلوی متال گیر. ولی عجیبه. چی عجیبه؟ هیچ کس اینجا نیست، نه نگهبانی نه مکانیکی، خیلی ساکته. شاید به خاطر اینکه آماده‌ان. احتمالاً از کدا هم دارن استفاده میکنن. باید چیکار بکنن؟ باید از همون سیستمی که پرزیدنت بیکر گفته بود استفاده بکنیم. میگه من فقط یه دونه کلید از ستاره دارم، همون جوری که آسالات گفت یه جور نکته داره برای اینکه ازش استفاده بکنی. اونو به من بسپر. برنامه داری برای انجام دادنش؟ من الان تو اتاق کامپیوترم، دارم سعی میکنم که به فایلای شخصی بیکر دسترسی پیدا بکنم. به پسورد نیازی نداره؟ چرا داره، ولی یه راههایی هست. تو یه هکری؟ آره. به قیافش میخوری که بتونی وارد فایلش بشی؟ نمیدونم، سعیم میکنم، رود حساب باز میکنم. خب این رفت فایلای پرایوت بیکره رو هک بکنه آقا. وای وای وای، آی بالا داره میاد. دیگه کی؟ یکم سرصدا شنیده. اتاق بالایی هن. اوه شت اومد. بخوابید گوگولیا. حالا من یواشکی میرم بالا. جونم. اسنیک منم. چطور پیش رفت؟ بد نیست. 3 تا مرحله امنیتی داره. خیلی آدم چیزی بوده، محتاطی بوده که پس چجوری انجامش دادی؟ گفت سیستمی نیست که من نتونم برم داخلش. خیلی خب پس به کارت ادامه بده پسر جون. تموم شد به من زنگ بزن. اوه آسالات و لیکویدن. آسالات و لیکوید دارن آمادهش میکنن که چجوری ما رو نمیبینن؟ عجب احمقایی هن. برو
گو سنیک. بابا دندون جیگر بذار بچه. اسنیک انجامش دادم. ازش رد شدی؟ از امنیتیه؟ دروازه امنیتیه؟ آن رفت توی فایلای شخصی متال گیر. خب پس اون برنامه نویسیه که گفته بود چی دوباره برنامه ریزیش بکنیم. میگه هنوز چیزی پیدا نکردم. پس چی پیدا کردی؟ راز پشت این سلاح هسته‌ایه، همونجوری که فکر می‌کردم. از گاز و بنزین و اینا استفاده نمی‌کنه، یعنی از فیول استفاده نمی‌کنه برای استفاده ازش. این تنها چیزی نیست که در رابطه با این اسلحه ترسناکه. یه سلاح مخفی کاریه. منظورت اینه که تو رادار نشونش نمیده؟ دقیقاً. حقیقت اینه که دارن روش کار میکنن از سال 1970. پس چرا نتونستن از اون موقع تا الان یه دونه ساخت بسازنش؟ چون دشمن دزدیده بوده چیزشو، نقشه ساختشو. هیچ موشک بالیستیکی نمیتونه اینو تشخیص بده. پس یه جورایی اینویزیبله، یعنی نامرئیه، هیچ کس نمیتونه پیداش بکنه. میگی این میتونه به دنیا پایان بده. یه سلاح ناباوره، هم سلاح اتمی هم سلاح هسته‌ای. پس کلونل حقیقت داره گوش میدی؟ آره دارم گوش میدم. میگه اگه یه دونه شلیک ملیک بکنه کل دنیا امکان داره که به هم بخوره، اصلا از بین بره. تو اینو میدونستی کلونل؟ منو ببخش، خیلی فرق کردی کلونل. هیچ بهونه‌ای نمیارم. اسنیک گوش بده، این سلاح هسته‌ایه هیچ وقت آزمایش نشده بوده، فقط آزمایش‌های VR بوده، یعنی واقعیت مجازی ازش استفاده کرده بودن. ازش هم نتیجه گرفته بودن که خیلی بهتر از اون VR میتونه تو دنیای واقعی ازش استفاده بشه. میگه پرزیدنت بیکر یه دونه اپتیکال دیسک به من داد، یه دونه دیسک که در رابطه با VR مشنی که استفاده کرده بودن از این داخلش بود. گفت ازت هنوز داریش کلونل؟ گفت نه، آسلات از من گرفتش. میگه پس به نظر میتونن انجامش بدن، الان میتونن ازش استفاده بکنن. میگه آره فکر کنم بتونن ازش استفاده بکنن. سعی کردی که چجوری برنامه ریزیش بکنی از اول که نتونن ازش استفاده بکنن؟ نه، فایلای جداییه. دارم سعی میکنم برم توی فایلای شخصی بیکر روت حساب میکنیم. گفتش که این اصلا یه جوریه که اینویزیبله، یعنی توی رادار و اینا نشونش نمیدن. موشکم که بهش بخوره، یعنی مثلا موشکای اینا که دنباله روه، اصلا اینو تشخیصش نمیده که بخواد به این صدمه بزنه یا به این ضربه بزنه. یه جوری هم هستش که از یه طراحی استفاده کرده که اسنیک گفت نمیدونم طراحی چی بوده، گفت ما این طراحیه رو یا این حالت اکسرسایزه، مثلا اکسرسایزه رو ما توی جنگای خلیجی یاد گرفته بودیم، تو گلف وار. بابا پیداش کردی؟ نه هیچی در رابطه با سیستم پیدا نکردم، در رابطه با اوورراید کردنش. میگه آرمز تک خیلی بیشتر از اون چیزی که فکر میکردم واسه ما مشکل پیش آوردن. همون کسی که بیکر رئیسشون بوده دیگه، اون گروهکه. میگه کلی پول داشتن میدادن به دارپا چیف، پول نقد. بیکر اصلا کسی بوده که تئوری این سلاح هسته‌ای رو داده بوده. خب پس این برنامه ریزی دوبارش چی؟ میگه اووررایدش میخواد بکنه دیگه، اوورراید کنه، حالت از نوع یه جوری برنامه ریزیش بکنه. اینجا رو که ما بتونیم جلوشو بگیریم. خداحافظ داداش، من رفتم تو.
Enter the PAL codes and disengage the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Should I set it for Cherniton, Russia? No. There's been a change. The new target is Lopnor, China. Why, boss? Liquid. I'm sure neither you nor Mr. Galukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site. If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India... I see. Yes. When the other countries hear about the new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big Boss's DNA and $1 billion. $1 billion? All for money? That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Fox dye vaccine in our demands. Fox dye? It killed Octopus and the Arms Tech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with amphetamine and adrenaline levels in the blood. They deployed a product still in development into live combat. No surprise it was unreliable. They must have been desperate. In any case, have you heard from your friend Colonel Sergei Galukovich at Spetsnaz yet? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. He's a very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. They need a nuclear weapon that can't be intercepted. Metal Gear will allow them to gain first strike capability over the rest of the world. Their regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? That Galukovich, he's no warrior, he's a politician. Maybe so, but he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we joined forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the genome soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What are you saying? We're not going anywhere. We're going to dig in here. It's going to be a long war. We could still escape. We have the new nuclear power, and we're going to ally with Galukovich's forces. Are you going to fight the whole world? And what's wrong with that? Fighting the whole world?
From here, we can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear warhead invisible to radar and totally immune to interception. And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. But boss, what about your promise to Colonel Gulukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. You're not thinking of reviving Big Boss's dream. From today, you can call this place Outer Heaven. Big Boss's dream. Boss, you're not worried about the PAL being overridden? If the code is entered again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief and the Arms Tech president are both dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive. Snake, I found Baker's top secret files. فایلاشو پیدا کرده، فایلای بیکر رو. اوضاع چطور پیشرفت اونجا؟ چجوری باید این پل کد رو دیاکتیوش بکنیم؟ همون سیستمی که رئیس جمهور داشت در رابطه باهاش صحبت می‌کرد، پرزیدنت بیکره. اگه کلیدا رو ببری داخل، موقعی که کلاهک اکتیوه میتونی دیاکتیوش بکنی، یعنی موقعی که فعاله میتونیم غیر فعالش بکنیم. فقط میتونیم یه بار از کلیدا استفاده بکنیم. کلیدا رو اول باید پیدا بکنیم، 3 تا هست، ولی من فقط یه دونه‌شو دارم. بقیه‌شون کجاست؟ یه دقیقه صبر کن. دقیقاً رازش همینجاست. تو هر 3 تا کلید رو داری. در رابطه با چی داری صحبت میکنی؟ کلیده از یه چیز خاطراتی ساخته شده، شیپ مموری الوی ساخته شده. تو دماها قیافش فرق میکنه. کلیده یعنی دما سرد باشه، قیافش فرق میکنه، شکل عوض میکنه. اگه پس یعنی این کلیده 3 کلید در آن واحده. خیلی هوشمندانه است. آهان، اینپوت ترمینالا رو میبینی توی کنترل سنتره؟ یعنی ترمینالی که ما کلیدا رو وارد بکنیم. اون 3 تا لپتاپه برای وارد کردن کلید است، برای موقعی که امرجنسی باشه، حساس باشه. هر کدوم از این نشانا یعنی یک کلید متفاوت میخواد. از چپ تا راست کلیدا رو وارد بکن. آهان، اون یکی معمولیه، یعنی دمای معمولی، دمای سرد، دمای گرم. خب اول از همه باید قیافه کارتا رو عوض بکنم، بعدش هم به مراحل وارد بکنم از چپ به راست. فقط باید کلیدا رو ببری داخل. بعد اینکه کلیدا رو بردی به ماژوالا، خود کد کاراشو انجام میده. ولی داستان اینجاست، تو فقط میتونی از کلیدا 3 بار استفاده بکنی. آهان، از هر 3 تا کلید یه بار بیشتر نمیتونی استفاده بکنی. دنیا همش به اون کلیدی که دست توی بستگی داره، سنیک. خب آقا فهمیدیم که مرل هم زنده است. اوه، کی ما رو دید؟ اون یکیه. وای، آسلات دید ما رو. اوف، دهنت سرویس. لعنتی. وای، کلید. وای، افتاد تو آب. اوه کلید افتاد تو آب. سنیک. این شیشه ها بولت پروفه، نمیتونی به شلیک بکنی.
راه نداری که بیای اینجا. خیلی لذت میبرم ببینم که میمیری. اسنیک بعد اون کلیده رو گیر بیاری. خیلی خوب آقا. مریل که زنده است. کلیدمون افتاد پایین. خب کلیده رو گیر میاریم. بچه هم که اینجا ما رو دیدن. حالا از اون ور بعد داریم پله اون وره. باید بریم تو اون قسمت سرمایه که داشتیم با چیز مبارزه میکردیم، ریونه، اونجا کلیده رو بذاریم یخ بزنه. یه جا هم اونجایی که حالت مواد مذاب و اینا بود اونجا هم استفاده میکنیم. اینجا نمیشه رفت پایین. آها اونجا هم استفاده میکنیم که کلیده چی؟ داغ بشه، یعنی حالت جوش موش و اینا بشه. اینجا یه دونه علامت سواله. برو بالا. علامت تعجب چیه؟ با یه چیزی ما باید این زیر رو نگاه میکردیم بچه ها. یادم نیست با چی. آها تایم بامب. تایم بامب چیه دیگه؟ اسنیک کارتو پیدا کردی؟ نه اینجا نیست. مسخره بازی در نیار. افتاد درینج دیچ چیه دیگه؟ آها اونجا پر موش گنده است. احتمالا یه موش خوردتش. موشا هر چیزی رو میخورن. بچه اونور یه سوراخه. بس ببینیم این زیر چیه. بذار من این رشنه رو بردارم. بیا یه رشنم بزن. آقا یه موشه این سوراخه اومد بیرون. گفت افتادش که توی دیچ. من ندیدم چیزی ها. افتاده تو این دریچه مریچه ها مثل این که موشه خوردتش حاجی. ولی موشی اینجا نیست. یه دونه موش بود اونجا. ای کاش میکشتمش سریع. موش کثیف. آها بابا وایسا. آها اندازش ببینم کثافت. کلید رو انداخت. PAL کی. چی شد؟ حاجی من چرا مردم اونجا؟ چرا مردیم؟ داستان چی بود؟ بالا ما رو زدن؟ اینا که رفتن بچه ها. اینا رفتن. ما بر میگردیم میریم. البته این فکر کنم گفتش یه دونه مید لول یه دونه فولان لول چی؟ خب بذار ما بریم اول توی این آبه ببینیم توی این آبه تأثیری داره یا نه. نه توی این آبه مثل که تأثیر نداره. باحالش اینه که میخوابی اونجا اکسیژنت داره کم میشه تو آبه. احتمالا انمی بریزه رو سرمون موقعی که داریم میریم. بریم برای اولین کلید. اولین کلید همون معمولی خودش بود که من اشتباهی رفتم اول سرد کردمش اومدم گذاشتم وسطی. ولی اولیه همینه. اولیه دمای معموله دیگه، یعنی معمولی. خب از چپ به راست دیگه همونجوری که خودش گفت. این الان F accepted. حالا باید بریم برای W. این یه دونش رفت پایین. خودش هم داره کدا رو. خب اولیشو قبول کردم.
منتظر پلکد شماره 2. این شماره 1. فریز the key. کلیدو یخ بزنش یا منجمدش کن. میریم دوباره همون قسمت منجمدیه. انمی هم هست. یه چوسه باید وایسیم که منجمد بشه. بعدش هم دما بالاه دیگه. خب اینم از ویر هاوس. اینجا باید وایسیم که یخ بزنه دیگه کارته. اینو هیچی رفت. انقدر وای میسیم تا یخ بزند. واسه ببینم تو مگه میشه آخه. بوب بوب. اینم تو. خب این الان میاد سر وقت دوستش نه نیومد. این بر ریدم. شک کرد. او شت. بوم. یعنی چی؟ خوابش میبره الان. اون خوابش برد. خب بعد وایسیم اینجا این بشه دبلیو. سرده. بذار بخوابم زمین که قشنگ سرما بره تو جونش. لولو لطفاً یخ بزن آقای کارت. یارو داره خور رو پف میکنه آجی. نه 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 نه. آها یخ زد. اینم از کارت دوم. کارت یخی. بعدی رو باید برم اونجایی که پر گرما و اینا بود. حالا باید تا اونجا بدویم مثل یه سگ. accepted. اینم قبول کرد. بیپ بیپ. الان آسلاتینا بیان پشماشون میریزه آجی. میان اوه من نمیدونم چرا اینجا رو ول کردن رفتن. خب منتظر پلکد شماره 3. این شماره 2. وارم دکی. کلیدو گرم بکن. حالا قسمت جالبش اینجاست که آسلات خودش یهو تعجب کرد. گفت چرا مثلا تو میخوای همچین کاری بکنی لیکوید؟ میدونی یه لیکوید گفت نه من میخوام مثلا کل دنیا رو اصلا انگار میخواد جنگ بندازه. یعنی جنگ گروهکی دیگه. مثلا این گروه با اون گروه کلن. حالا مثلا که دستشون با روسیه تو یک کاسه بوده و همون چی کلوروویچ همچین چیزایی. ولی میخواد همچین حرکتی بزنه لیکوید دیگه. بزنش. وای او در رابطه با نیومی هانتر زنگ زده. باید با کلونل صحبت کنی. مانیتور تو خاموش بکن. خیلی خوب خاموشه. هیچ کس نمیتونه صدای ما رو بشنوه. ادامه بده. شرمنده. ولی نمیخواستم کلونلم حرفای ما رو بشنوه. خب قضیه چیه؟ یه رفیق خوب دارم توی پنتاگون. اون کسی که در رابطه با این داستانا به من گفت. مثل که DIA اخیراً تونستن یه سلاح قتل جدید پیدا بکنن. این سلاح قتل جدید در رابطه با فاکس دای چیزی شنیدی؟ نه. فاکس دای؟ لیکوید و بقیه داشتن در رابطه باش صحبت میکردن. آره مثل یه جور ویروس میمونه که رو بعضی از افراد خاص تأثیر میذاره. سعی داری چی بگی؟ دقیقا شبیه همینه. چی؟ قضیه مرگ دارپا چیف و رئیس جمهور آرمستک شبیه یه چیز مثل حمله قلبی نمردن؟ چرا؟ خب فاکس دای مثل حمله قلبیه باعث میشه که اونا اینجوری بمیرن. نه یعنی داره میگی که نیومی پشت این قضایا بوده. سعی کن یادت بیاری نیومی کسی بودش که به تو یه مثل اینجکشن زد. نانو ماشینا یه چیز شات زده بود به ما دیگه.
نمیدونم به خاطر چی با تو این کارو کرده بوده. کرونل هم میدونه؟ مطمئن نیستم، ولی هنوز ازش سوال نپرسیده. خیلی خوب، خودم ازش میپرسم. کرونل، موقعیت نیومی چیه؟ دستگیرش کردن. دستگیرش کردی؟ به بیس آلاسکایی داشت کد میفرستاد. احتمالاً داشته با تروریستا کار میکرده. مطمئنی؟ 100%. همین الان داریم ازش سوال میپرسیم. چه جور دارید ازش سوال میپرسید؟ میخوام از قضایای سفت و سختش دور بشم، ولی مطمئن باش داریم ازش از زیر زبونش میکشیم بیرون. اگه چیزی پیدا کردی به من بگو. پس حقیقت داره. نیومی باورم نمیشه. پس یعنی واکسین فاکس دای باید یه جایی باشه، اون دور و بر. اسنیک، احتمالاً تو هم رو تاثیر گذاشته باشه. تنها چیزی که برای مهمه اینه که بسپارمش به کلونل. یعنی فاکس دایو روی ما هم زدن. نیومی اومده بوده گفتش که به ما یه شاتی زد که ما توی آلاسکا سردمون نشه. همون اوایل بازی یادتونه که مثلا سرچ کرد ما رو، وسیله های مثلا وسیله نداشته باشیم. حالا غیر از اون اینه که این شاته توش فاکس دای بوده، همون فاکس دایی که پرزیدنت آرمستک و دارپاچی باعث شدن که بمیرن. حالا گفت واکسینش باید یه جایی باشه اون دور و بر. این واکسینش حالا کجاست معلوم نیست. اونورم که دارن اینتریگیشن میکنن نیومی ها. اینتریگیشن میشه یه جورایی همین چیز دیگه. پلیسا میبرن مثلا دزدا رو توی اتاق بازجویی میشه گفت، یه جورایی دارن ازش بازجویی میکنن. بعضی کلمات انقدر کم شنیده آدم فارسیشو، مثلا بازجویی. نه خیلی وقت بود بازجویی رو نشنیده بودم، مگه اینکه تو فیلم ها. خب اینجا میخوابیم رو زمین، منتظر میمونیم که این گرم بشه. کارته کلا همشون طول میکشن که یکم گرم بشن، ولی اگه بخوابی رو زمین دوب گرم میشه. من هم چرا یادم میاد انگار مثلا من کارتر رو مینداختم تو مذاب یا همچین چیزایی. خب زد شد آقا، زد شد. باید بپیچیم بریم بیرون. خیلی خوب آقا، میریم برای آخرین کارت. 3 تا کارت رو میزنیم تو. فکر کنم بعدش باید بریم داخل متالگیره. از جایی که یادمه مثل اینکه اینجوری بود میرفتیم توش. خب اینو زدیم به کمرش، ولی انقدر زدیم بهش دیگه بدبخت با یه دونه خوابش میبره. کیه؟ کلونله؟ اسنیک، صدامو میشنوی؟ نیومی هم. نیومی؟ برای چی به من زنگ زدی؟ بقیه الان سرشون شلوغه. من توی کودک دیگه هم. چیزی که کلونل گفت حقیقت داره؟ آره، ولی همه چیزایی که گفتم دروغ نبود. تو کی هستی؟ هیچی نمیدونم. خانواده‌ام، صورت خانواده‌ام، اسماشون، اسم و آیدی که میدونم و خریدم، ولی به خاطر اینکه ژنتیک یاد گرفتم اونا حقیقت داشت. به خاطر اینکه خودتو بهتر بشناسی. آره حقیقت داشت. میخوام بدونم از کجا اومدم، سنم، هر چیزی که در رابطه با هم هست رو میخوام بدونم. یه یتیم بودم سال 80 و اینا توی رودیژیا منو پیدا کرده بودم. همون جایی که تو سمت زیمبابوه است. تو سال 1965 توسط انگلستانیا پیدا شده بود و پر از هندوستانیا بودن اون دور و بر. به خاطر همین پوستم فرق میکنه. ولی در رابطه با چیزای دیگه زیاد مطمئن نیستم. الان برات تو که در رابطه با گذشتت میدونی، الان برات دیگه بس نیست. هیچ کس نمیخواد منو بفهمه. من خودم هنوز خودمو نفهمیدم. برای چی باید ادامه ندم؟ برادر بزرگترم. میگه برادر بزرگتر داری؟ فرانک ییگر. چی؟ یه سرباز جوون بود. وقتی که نزدیک در رودخونه زنبازی منو پیدا کرد، تقریبا مرده بودم. آره، فرانک ییگر
مردی که تو نابود کردی برادر من بود و تنها خانواده‌ای که داشتم. نه، گری فاکس نینجاه. من و فرانک اونجا با هم دیگه فرار کردیم. از من محافظت کرد. اون همه چیز منه. تنها اثباتی که دارم وجود داشتن خودمه. و وجود داشتن خودم یه جورایی عجیبه، چون نه آیدی داره نه اسمی داره. میگه من توی موزامبیک بودم وقتی که اون اومد. اون منظورت کیه؟ منظورت بیگ باسه؟ آره، اون ما رو آورد توی این سرزمین آزادی، این آمریکایی که میشناسی. ولی من و برادرم برگشتیم تا به جنگ ادامه بدیم و این اتفاقات زمانی بود که اونجا اتفاق افتاد. تو برایم یه جنازه فرستادی خونه. من میخواستم انتقام بگیرم، برای همین اومدم به فاکس هاوند. تنها شانسم بود که با تو آشنا بشم و تا اون روز داشتم دعا میکردم که خدا میکردم که تو رو ببینم. حالا خدا جواب دعاهاتو داد؟ آره، من خیلی سال منتظر موندم که منو بکشی. فقط به همین اهمیت میدادی؟ آره درسته، 2 سال. تو تنها چیزی بودی که من توی این 2 سال بهش فکر میکردم. هنوز از من متنفری؟ اونقدر نه. در رابطه با تو اشتباه میکردم. لیکوید بقیه چی؟ انتقامم از اونا هم میگیرم. نیومی، تو که اون دکتره رو نکشتی، کشتی؟ همونی که از گری فاکس استفاده کرده بود برای سربازای ژنومش. دکتر کلارک نه، اون که برادر من بود. بعد اینکه کمک کردم بهش قایم بشه. پس اون نینجاه، منظورم گری فاکسه. اون اومده اینجا که منو بکشه؟ بعید بدونم. فقط اومده اینجا که با تو مبارزه بکنه. قبلش مطمئن نبودم ولی الان میفهمم. یه مبارزه آخر با تو. برای همین زنده است، مطمئنم. نیومی، یه چیزی رو به هم بگو در رابطه با فاکس دای. ویروس فاکس دای فقط افراد خاصی رو میکشه. اول بدنشون رو تحت تاثیر قرار میده. خیلی ویروس باهوشیه. از پروتئین ساخته شده یا خودش رو توی پروتئین تاثیرگذار میکنه. با دی ان ای شخص رو تشخیص میدن. یه چیزی به اسم TNF اپسیلون توی بدن تو شروع میکنه به پرورش دادن و سلولا رو میکشه. بعضی از سلولا رو میکشه. اون سلولایی که خون رو میبرن به قلب جلوشون رو میگیره، اونا رو میکشه. برای همین حمله قلبی میگیرن، خون دیگه به قلب نمیرسه. این باعث میشه که یارو بمیره وقتی اینو واردش کرده. یعنی ویروس یه جوریه که خود سلولا خودشونو میکشن. میگه پس این کارو اینو درست کرده بودی که منم باش بکشی. هنوز وقت دارم؟ مقصر نمیدونم که میخواستی من بمیرم، ولی الان نباید بمیرم. هنوز کار دارم که انجام بدم. گوش بده، من کسی نبودم که انتخاب کردم فاکس دای رو به بدن تو وارد بکنم. تو نبودی؟ میگه فقط میخواستم بهت بگم که تو این فاکس دای اینا جزوی از این مأموریتت بوده. نه، این تمام حقیقت نیست. واقعیتی که میخواستم بهت بگم اینه که اسنیک، هی داره چی کار میکنی؟ اوه هیچی. اسنیک، نمیتونم اجازه بدم نیومی با تو ارتباط برقرار بکنه. از این مأموریت حذف شد. چه اتفاقی برای نیومی افتاد؟ چرا میگفت فاکس دای یه عضوی از این مأموریت منه؟ بذار باش صحبت بکنم کلونل. اجازه نمیدم. اون تحت الان دیگه تحت کنترل ماست. دیگه گرفتنش، ارستش کردن. الان مأموریت اینه که جلوی متالگیر رو بگیری. خیلی خوب اسنیک. بازداشتش کردن دیگه نیومی رو. یعنی چی؟ یعنی اینا فاکس کلونل؟ ای وای، یعنی کلونل فاکس دایو از قصد زده بوده به ما. جزو این مأموریته بوده. حالا چرا فاکس دایو به ما زدن معلوم نیست. یعنی نیومی میگفت من نمیخواستم به تو بزنم، اصلا به من گفتن که بزنی، که
چیز اومد کلونل یه تیپا گرفت زیر پاش پرتش کرد رو زمین. اینا از قصد تو ماموریت فاکستایو زدن به ما، ولی چجوریه که الان روی سلولای ما تاثیر نذاشته ما حمله قلبی نمی کنیم؟ اما مستر گفتش که اینجا یه دونه واکسن هست. این هم سومی آقا. این هم از دتنیشن کود. Ready for launch. نه چرا؟ حاجی ما تازه آمادش کردیم. من که غیر فعالش کردم. ازت ممنونم اسنیک. الان کدایی که گذاشتی کار ما رو کامل کرد. الان دیگه هیچ چیز نمیتونه جلوی متال گره بگیره. استاد قضیه چیه؟ تو کلیدا رو پیدا کردی و حتی کلاهکسته‌ای هم واسه ما فعال کردی. واقعا داشتم به قابلیت خودم شک میکردم. شرمنده که تو رو توی این کارمون دخالت دادم. در رابطه با چی داری صحبت میکنی؟ ما نمیتونستیم معنای کد دارپاچیف رو بفهمیم. حتی سایکومانتیست نتونه ذهنشو بخونه. آسالات هم اشتباهی توی صحبت‌ها کشتش. یا بهتره بهت بگم ما نتونستیم از این وسیلمون استفاده بکنیم. یکم داشتیم نگران میشدیم. بدون این تهدید وسیله هسته‌ایمون نمیتونستیم به خواستامون برسیم. منظورت چیه؟ بدون اون دتونیشن کدا، بدون اون کدا هیچ راه دیگه نبود. به خاطر همین گفتم بهتره تو به درد ما بخوری اسنیک. چی؟ از همون اول من دیکوی اکتوپوسو به عنوان دارپا چیف جا زدم. گفتیم بهتره که ازت اطلاعات گیر بیاریم و فاکس دایو به تزریق کردیم. از همون اول داشتی برنامه رو میریختی. اینکه من بیام دتنیشن کدا رو برات استفاده بکنم خودت هم فکر نمی‌کردی این همه تا اینجا اومده باشی. تو دیگه کی هستی؟ بهتره بگم که الان همه چی تکمیل شد. وقتشه که دنیا شاهد این قدرت باشه. کاخ سفید هیچ انتخابی نداره غیر اینکه واکسن فاکس دایو بده به من. و الان دیگه هر کاری بکنن بی نتیجه است. تو تنها کسی بودی که نمیدونستی. بیچاره بدبخت. تو کی هستی؟ بهم بگو. همه چیزو که میخوای بهت میگم. اگه بیای به جایی که من هستم. تو کجایی؟ خیلی نزدیکتم. اسنیک، اون استاد میلر نیست. کلونل خیلی دیر کردی. تو خونه‌اش جنازه‌شو پیدا کردیم. 3 روزه که میلر مرده. نمیدونستم که کودکم باش قطع شده. میلینک فهمید که سیگنالش داره از اون داخل میاد. پس این کیه؟ اسنیک تو داری با من صحبت میکنی برادر عزیز. آه نه لیکوید. Oh my god لیکوید چجوری امکان داره؟ تو به هدفت رسیدی؟ حالا الان میمیری. Oh my god کازاگیرامیله رو 3 روز پیش کشته بودن. کودکشو دزدیده بوده لیکوید اسنیک. حالا لیکوید اسنیک اومد اینجا. ما اومدیم. اوه ماسک دارم. گز ماسک. حالا اینو زدن این داخل برای ما. بندیج میتونم از شف استفاده بکنم. استان گرینید. خب از استان گرینید استفاده میکنم. چی شد؟ رادار الان نیوز میشه. فکر کنم ولمون میکنن. نه ولمون نمیکنن. بذار ببینم نکنم باید به آتاکان زنگ بزنیم ما چی؟ داداش من اینجا نجات بده جون مادرت. Snake, that's bulletproof glass. You can't break it with an ordinary weapon.
میگه نمیتونی اون شیشه رو بتره کنی. و یه دقیقه صبر کن، الان در رو واسط وا میکنم. بذار من یه دونه هیل بزنم که با هیچ با اسلحه خاصش نمیتونم بتر کنم. چیکار کنم؟ وا کن داره برم. خب سیستم امنیتی رو هک کردم. در رو باز میکنم. باریکلا. گفتم باید به آتاکان زنگ بزنم. دمت گرم، دمت گرم. خب آرمور رو بپوش. هیچ. کازوهیرا میلر مرده بود. اون اصلا مسترمون نبود، لیکوید اسنیک بود. لیکوید لخت. بزنش. داره میره سوار متالگیر بشه. لیکوید. وایسا ببینم. اسنیک. از عینک آفتابیام خوشت اومد؟ داری اسلحه رو میگیری سمت برادر خودت؟ چرا داشتی ادای اینا در میآوردی که تو استادی؟ تا آسون تر بتونم باهات صحبت بکنم. کارت عالی بود. الان افرادی که تو پنتاگونن 100% اونان دارن همینو میگن. در رابطه با چی داری صحبت میکنی؟ این که بدون اینکه سوال بپرسی از دستورات پیروی میکردی. تو دیگه جنگجو نیستی اسنیک. افراد رو نجات بدی، جلوی این سلاح هسته‌ای رو بگیری. همه اینا تقلبی بود. پنتاگونا فقط به تو نیاز داشتن تا با ما ارتباط برقرار بکنی. این باعث شد که آرمستک بمیره و علاوه بر اون دیکوی اکتوپوس. منظورت این نیست که؟ چرا؟ درسته. تو اومدی اینجا تا ما رو بکشی، تا بتونی متالگیر رو بدون اینکه صدمه‌ای بهش ببینیم ورش داری و ببری برای افراد پنتاگون داشتن از تو استفاده میکردن تا این ویروس فاکسدای رو پخش بکنی. امکان نداره. یعنی داری میگی که نیومی با افراد پنتاگون داشت کار میکرد؟ فکر میکردن کار میکنه، ولی مثل که دکتر نیومی هانتر اینقدر هم آسون نمیتونسته کنترل بشه. چی؟ توی پنتاگون یه دونه اسپای بوده، یه جاسوس بوده. قبل اینکه مأموریت شروع بشه یه نفر به اسم دکتر هانتر بوده، همون دکتر نیومیه اون وسط بوده، جاسوس ما بوده. احتمالاً دستگیرش کردن تا بتونن به دنبال جواب بگردن. شک ندارم، ولی من هیچ ایده‌ای ندارم که اون به خاطر همچین انتقامی این کارو کرده باشه. هنوز نمیدونیم که چی باعث شد عوضش بکنه تا اونم این ویروس فاکسدای رو تغییرش بده. همین الان به افراد کاخ سفید گفتم که واکسن فاکسدای رو برای ما بفرستن. یعنی واکسن هست، باید باشه، ولی اون زن تنها کسی هستش که میتونه روی این واکسن کار بکنه. به هر حال الان دیگه مهم نیست. اوه برای چی اینو میگی؟ تو موفق شدی بیای اینجا با همه ما ارتباط برقرار بکنی. پس یعنی ما هممون توسط اون ویروس مریض شدیم. هم رئیس جمهور پرزیدنت یعنی بیکر، هم دیکوی اکتوپوس که دارپا چیف بود توسط این مرد. ولی آسلات، خود من و تو مثل که روش تاثیر خاصی نداریم. یعنی ما به خاطر باگیه که توی این ساخت ویروسه بوده امکان داره. به هر حال تو رو نمیکشه، پس یعنی منم نمیکشه. به هر حال ژنتیک ما در مقابل اون خیلی قوی تره، پس حقیقت داره. یعنی من و تو واقعا برادریم. بله، من و تو دوقلوییم، ولی ما دوقلو واقعی نیستیم. توسط اون ژنتیک نفرینی من و تو با هم دیگه دوقلو هستیم. نگران نباش، تو همه ژنتیکای اون پیرمرده رو داری. یعنی بیگ باس منظورشه. همه چیز انجام شد تا تو بهترین فرزندش باشی. تنها دلیلی که من وجود دارم اینه که تو بتونن تو رو بسازن. از این استفاده کن تا ما رو بسازن. نمیتونی بفهمی که تو یه آشغالی از موقعی که به دنیا اومدی؟
ولی من اون کسیم که پدر انتخابش میکرد. به خاطر همینه که اینقدر از دست بیگ باس ناراحتی. یه حالت عشق و اینا وجود داره. چی؟ عشق نه، همش به خاطر نفرته. اون من انتخاب نکرد تا بخواد به یه کسی مثل تو برسه، به خاطر همین من انتقام میخوام. تو اینو نمیفهمی. تو پدر واقعی خودتو کشتی. تو شانس منو برای انتقام دزدیدی. حالا وقتشه که من کاری که پدرم شروع کرده بود و تموم بکنم. من نابودش میکنم، رویاشو نابود میکنم. تو هم مثل نیومی. خب هرچی که هستم شبیه تو نیستم. Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes. میگه غیر از تو من کسی هستم که این سرنوشت توی ژنتیک های من بوده. آخرین شانس تو از دست دادی. برای همیشه پشیمون خواهی شد. لعنتی. خدای من. اسنیک بیا، زانو بزن و خودتو فدا بکن برای این سلاح تاریخی. این یک هدیه است از برادرت. حالا تو شاهد این سلاح شیطانی خواهید بود. اولین سلاح مرگبار قرن 21. وای، ما رو به بازی چه گرفتن. اوه خدای من. بپر پایین. اوه شانس آوردیم. ما هم داریم باهاش میریم بالا. نینجا این وسط کجاست؟ اوه اون شکا رو داره تکون میخوره. ولی چجوری جلوشو بگیرم؟ اوه آقا اینجا تازه اسنیک رفت تو ماجرای این که فهمیده از کجا اومده. یعنی سالید اسنیک. حالا اینا رو یه داستانی رو تعریف میکنم. احتمالا یه ویدیوی در رابطه باش بسازم که خیلی الان احتمالا گنگ شده واسهتون که سالید اسنیک کیه و چجوری این چیزایی که داداشش داشت میگفت. مثلا درسته برادرن ولی لیکوید اسنیک اصلا حالت فرزند خونده بیگ باسه. میدونید اونجوری که فکر میکنید نیست. اصلا اینا اونجوری پسر بیگ باس نیستن. اوف چه جامپی زد آجی. ولی سالید اسنیک از همه اینا قوی تره. بریم برای فایت. فکر کنم نینجا اینجا می اومد، یادم نیست. باید بریم این پشتا. اینا رو میترکونه ها. ببینم ما باید با چی میزدیمش. احتمالاً آرپیجیه دیگه. به آتاکان بذاری زنگی بزنیم. آتاکان میدونه باید چجوری نابودش بکنیم. خب زرهش که نمیشه شکستش بدیم. با سلاحایی که داریم نمیتونیم بهش صدمه بزنیم. از آخرین تجهیزات زره استفاده میکنه. خب به نظر باید چیکار بکنم؟ خب سنسورای زیادی داره. اون خلبانطورش، اتاق خلبانش. باید یه جوری سنسورا رو نابود بکنیم. رو دست چپش یه چیز گرده مثل یه جور شیلد میمونه. اون ریدومه. اگه بتونیم اونو نابودش بکنیم نمیتونه از وسیله های الکترونیکیش استفاده بکنه. یعنی کور میشه. استرینگر میسل. اوکی
این جلوشو میگیره؟ نه، این رکس یه جوری طراحی شده تا دستی هم بتونی ازش استفاده بکنی. خیلی خب، عالی شد. آها، نمیتونیم زرهشو نابود بکنیم، ولی اگر الان جلوی اینو بگیریم، اون چیزی که گفت نابودش بکنیم، دهنش باز میشه، اتاق خلبانش باز میشه. اگه بتونیم تو دهنش شلیک بکنیم، سیستم کنترلیشو نابود میکنیم. تو اینجوری طراحیش کردی که یه نقطه ضعف داشته باشه. نقطه ضعف نیست، بیشتر شبیه ضعیف بودن اونه. یعنی نقطه ضعف من براش نساختم دیگه، این ضعیفه دیگه. هر جوری، هر چیزی یه نقطه ضعفی داره. خب بذار ببینم. نمیدونم این سنسور بود یا نه. اوه مای گاد، اینه. آها، گفت لفت آرمش دیگه. اوه شت، باید دور بشیم ازش. مثل که فقط دست راستش دمیج میخوره بچه. موشک. اوه این ریلگانش آورد. اون یکی رو میزدی آقای عزیز. آها، به خوبه. یه دور دیگه بزن. عالی. یه دور دیگه. نه، چشمکشو نزن. یه بار دیگه. من نمیفهمم چرا میخوای اونو بزنی. اینو بزن. آها، الان کورش کردیم. قشنگ صدای دایناسور هم میداد، میبینید؟ رکس. خب کارشو ساختم. الان دهنه باز میشه. فکر کنم دهنه که باز بشه، اون تو کنترل سیستمه. حالا باید ببین کور شد، نمیتونه ما رو تشخیص بده. لعنتی. اوه کار میکنه که. دهنش باز شد یه چوسه. تلاش خوبی بود اسنیک. بمیر. کی اومد؟ عشق داداش اومد. صورتش هم معلومه. زود باش، فرار کن. گری فاکس؟ این اسم واسه خیلی واسه قبلنه. پس خودتی. قیافت خیلی به هم ریخته اسنیک. برات میگردونم به جهنم. فرار کن داداش. اوه اینم آرپیجی داره. این چیه؟ واه، هیچی داره از چیزاش استفاده میکنه. واه این نابودش کرد. عجب شمشیر سامورایی یادی. بازی چیکار داره میکنه این گری فاکسه. الان دیگه باید نابود شده باشه. دمش گرم. فاکس چرا؟ از من چی میخوای؟ من زندانی مرگم. فقط تو میتونی منو آزاد بکنی. فاکس از اینجا دور شو. نیومی چی؟ اون میخواست به خاطر تو انتقام بگیره. نیومی؟ تو تنها کسی هستی که میتونی جلوشو بگیری. نه نمیتونم. چرا؟ چون من کسی هم که خانواده اونو کشته. اوه
اون زمان جوون بودم. نمیخواستم خودم اونو بکشم. خیلی حس بدی دارم که انتخاب کردم اونو با خودم بیارم. یه جوری بزرگش کردم انگار همخون خودم بود. این کارو کردم چون میخواستم گناهام یادم بره. الان فکر میکنه که من برادرشم. آخ آخ آخ. ما واقعا مثل برادر خواهر بودیم. ولی هر دفعه‌ای که توی چشماش نگاه میکردم با ترس بهش خیره میشدم. بهش بگو من کسی بودم که انجامش دادم. بابا این پدر مادر نیومیو کشته بوده. جلوشو میگیرم که دیگه حرکت نکنه. دمش گرم. واو حرام حاجی. صحنه رو نگاه. ماسکشو زد. واه. گفت هیچ سلاح گفت با سلاحایی که تو داری نمیتونی بهش صدمه بزنی، ولی این صدمه زد. هیچ، این لیزرشه. دست چپش قطع شد. توی خاورمیانه ما به روبه ها رو صدمه نمیزدیم. به کایوتا یا شغالا صدمه میزدیم. یعنی منظورش اینه شغاله. اسنیک نمیخوای همینجا وایسی و ببینی که داره میمیره ها؟ بزن سلاحو بهش. وای بازم اونو زد. جکال فکر کنم همون شغال میشه. گفت یه روباه زخمی از یه شغال خیلی قوی تره. بالاخره اون ترکید یا نه؟ شمشیر ساموراییش. با شمشیر سامورایی میتونم بزنم؟ ریدومه رو نابودش کرد. دهنه باز شد. عالی بود. تو واقعا ارزش کدنیم روباهو داری. ولی الان دیگه کار تمومه. به شلیک بکن. واقعا میتونی شلیک بکنی؟ تو باعث میشی اونم بمیره. وای گفت یعنی به دهن شلیک کن. آخ میگه نمیتونم به شلیک بکنم. میگه بعد از اتفاقات زنزبار من واقعا زنده نبودم. من فقط یه سایه بودم توی دنیای نورانی. ولی به زودی به پایان میرسه. نمیتونه شلیک بکنه اسنیک. بمیر. وای داداش میزدیش دیگه. اسنیک ما وسیله های دولت نیستیم یا کس دیگه. مبارزه کردن تنها چیزی بود که من توش خوب بودم. ولی به هر حال من برای چیزی که بهش باور داشتم مبارزه کردم.
خداحافظ اسنیک. الان بازیچه دولت شدیم دیگه. عجب حرومزاده ایه. پدرتو در میارم لیکوید. حاجی پاشم کشید رو زمین، گوشموشاش مالیده شد رو زمین. وای. میبینی؟ نمیتونی از کسی محافظت بکنی، نه حتی خودت. شمشیر سامورایی چی میگه آجی؟ وای. اوه. امین دوباره بریم تو فایت. ولم کن. اوه لیزر. با چی بزنم من اینو؟ آها. بپیشو بازی. برو بزن پدرشو در بیار. ای بابا زدمش. بمیر. سر صدا نکن گوگولی. به خاک سر تبدیلت میکنم اسنیک. چیکاری اوه. بزن به اون زیر پاش. اتری که بره رو هوا. چی شد؟ اوه. ترکید که نابود شد. البته نابود که نشد، صدمه دید دیگه. هیچ بیهوش شدیم. ما بیهوش شدیم. لیکوید اومد و Sleeping late as usual, eh, Snake? Liquid, you're still alive. I won't die, as long as you still live. Too bad. It looks like your revolution was a failure. Just because you've destroyed Metal Gear doesn't mean I'm done fighting. Fighting? What are you really after? The restoration of the era when warriors such as us lived as we should. That was Big Boss's fantasy. It was his dying wish. When he was young during the Cold War, the world needed men like us. We were valued then. We were desired. But things are different now. With all the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. We're losing our place in a world that no longer needs us. A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do. After I launch this weapon and get our $1 billion, we'll be able to bring chaos and honor back to this world gone soft. Conflict shall breed conflict, new hatreds will arise, and our own biosphere shall steadily expand. But as long as there are people, there will always be war. But the problem is balance. Father knew what type of a balance was best.
Is that the only reason? Isn't that reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. Ha! You lie! So why are you here then? Why do you continue to follow your orders while your superiors betray you? Why did you come here? Well, I'll tell you then. You enjoy all the killing, that's why. What? Are you denying it? Haven't you already killed most of my comrades? That was... I watched your face as you delivered the coup de grace. Oh, it reflected such vitality. You're wrong. There is a killer inside you. You don't have to deny it. We were created to be that way. Created? Les enfants terribles. The terrible children. That's what the project was called. It started in the 1970s. Their plan was to artificially create the most powerful soldier possible. The person that they chose as the model was a man known then as the greatest living soldier in the world. Big boss. But Father was wounded in combat and already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells, with a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby method? They fertilized an egg with one of Father's cells, and then let it divide into 8 clone babies. Then they transferred the clones to someone's uterus, and later intentionally aborted 6 of the fetuses to encourage strong fetal growth. You and I were originally octuplets. Octuplets? Yes. The other 6 of our brothers were sacrificed to make us. We were accomplices in murder before the day we were even born. So, it was you and I, 2 fertilized eggs with exactly the same DNA. But they weren't finished yet. They used me as a guinea pig to create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed to create you. I got all the recessive genes. You took everything from me before I was even born. But you and I aren't his only children. What? The Genome Soldiers. They too are his progeny, carrying on his genetic legacy. But unlike us, they carry it digitally. With the completion of the Human Genome Project in the last century, the mysteries of humanity were laid bare. Thanks to Father's DNA, they were able to identify more than 60 soldier genes responsible for everything from strategic thinking to the proverbial killer instinct. Those soldier genes were transplanted, using gene therapy, into the members of the next generation special forces. That's how they became the Genome Soldiers. That's right. The Genome Soldiers that you've been killing right and left are our brothers with the same genes as ours. The Genome Soldiers? They are misshapen creatures, artificially produced from Father's genetic pattern. They are our blood brothers, and they were born of many an ultimate sacrifice. Sacrifices? Human experiments. Huh? 1991, the Gulf War. The military secretly injected soldiers with the soldier genes. The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect of it. Ha!
Everyone knows that the Gulf War syndrome was caused by exposure to pesticides and radiation from depleted uranium rounds. That was just a cover story issued by the Pentagon. First, they tried to say it was post-traumatic stress disorder, then chemical, biological weapons. The poison gas detection units and anti-sarin injections, they were all just to cover up the secret genetic experiments. So the so-called Gulf War babies that have been reported by Gulf War veterans are... Yes, they too are our brothers and sisters. So the genome soldiers mean that the experiments were a success? Success? Don't be a fool. They're a complete failure. We're on the verge of extinction. What? Have you ever heard of the asymmetry theory? Nature tends to favor asymmetry. Those species which have gone extinct all show signs of symmetry. The genome soldiers suffer from the same problem, signs of symmetry. So do I, as do you. That's right. We are all on the verge of death at the genetic level. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family members don't mate with each other, and yet they help each other to survive. Do you know why? Because it increases the chances that shared genes will be transmitted to future generations. Altruism among blood relatives is a response to natural selection. That we will help our blood relatives is inscribed in our very genes. You're telling me that your genes are ordering you to save the genome soldiers? You can't fight your genes. It's fate. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. That's why I'll follow what my genes tell me. And then, I'm going to go beyond, in order to break the curse of my heritage. And to do that, first, I will kill you. Look behind you. Meryl? Is she alive? I'm not sure. She was alive a few hours ago. Poor girl kept calling your name. Meryl? Stupid woman. Falling in love with a man who doesn't even have a name? I have a name. No. We have no past, no future. If we did, our fate is nothing but what is determined in the genes we inherited from our father. Let Meryl go. As soon as we finished our business, we're almost out of time. You're talking about Fox Die. No. It seems now that the Pentagon knows that Metal Gear is destroyed. They've arrived at a decision. They won't even need a BDA. If you want the details, why don't you ask your precious Colonel Campbell? Colonel, can you hear me? Yes, I'm listening. What is the Pentagon trying to do? Colonel, answer me! The Secretary of Defense has taken over active control of this operation. He's on his way there by AWACS. What for? To bomb the place. What? Not only that, B-2 bombers just lifted off from Galena Air Force Base. They're carrying B-6113 surface-piercing tactical nuclear bombs. What? Metal Gear is destroyed. Tell the Secretary of Defense. The Secretary of Defense heard that Naomi double-crossed us, and he's worried about Fox Die. Now that there's no more danger of a nuclear strike from Metal Gear, he's going to do whatever's necessary to cover up the truth of what really happened here.
He's going to drop a nuclear bomb to vaporize all the evidence, along with anyone who knows anything. Don't worry, Snake. I'll stop the nuclear strike. How? I may be only a figurehead here, but I'm still officially in command of this mission. If I issue an order to delay the strike, it'll confuse the chain of command and at least buy you some time. It'll give you a chance to escape. But Colonel, if you do that... It's okay, Snake. The truth is, Foxhound was already the subject of an undercover investigation. Merrill was transferred to this base just before the terrorist attack as a way of manipulating me. Those bastards. I'm sorry. They forced me to cooperate in exchange for her life. You'd better get out of there, Snake. Are you sure? It'll be bad for you. Don't worry. It's the least I can do for you after all the lies. Colonel. I'm ordering them to cancel the bombing run. After that, there's no turning back. Huh? What are you doing? Snake! Mei Ling, what happened to the Colonel? I don't believe it! What happened? Snake, the Colonel! Roy Campbell has been relieved of duty. This is the Secretary of Defense, Jim Houseman. Put the Colonel back on. He's been placed under arrest for leaking top-secret information and for the crime of high treason. Ridiculous. Yes, he is a ridiculous man. He truly believed that he was in command of this operation. You bastard. There won't be a speck of evidence left. I'm sure the President would want the same thing. The President ordered this? The President is a busy man. I have complete authority here. How do you plan on explaining a nuclear attack on Alaska to the media? Don't worry. We've prepared a convincing cover story. We'll simply say that the terrorists exploded a nuclear device. Damn it! You'll be murdering everyone here. The scientists, the Genome Army, everyone. Donald, the DARPA chief, is already dead. So you didn't mean to kill the DARPA chief after all. He was my friend. And you could care less about what happens to everybody else, huh? Well, if you give me the optic disc, I might consider saving them. What are you talking about? Metal Gear's test data. Donald was supposed to bring it back. I don't have it. I see. Oh well, that's okay. You two are an embarrassment from the 1970s. Our country's dirty little secret. You can't be allowed to live. You're just the lingering ghosts of a system that is no more. Well, do try to get along in the time you have left before the bomb. Oh, there's no way out for us. Let's finish this before the airstrike. You stole everything from me. I shall nullify you and your genes, and I will take them all back. She'll make a beautiful sacrifice for our final battle. Do you see this? This will be the time limit for our final battle. When death comes for this girl, this nuclear module shall vanish from this world as well. If you win, you might still be able to save her. You could enjoy one brief moment of love before the end. And if you cross this line, you'll fall. At this height, it'll kill even you. Have at you, Snake!
اخت مبارزه است. لیکوید بوم. چی انداخت؟ لیکوید اسنک؟ این چی بود؟ داگ تگش افتاده. بوب بوب بوب. سلاح همونو گرفته. بوب بوب. اوه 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 چه لگتی زد. اینجا ببینم. آها کثافت. بوم. آها اوه. من 4 تا میزنم این 5 تا میزنه. آها یه کاری میکنم پرچی پایین گوگولی. اوه چقدر بد میزنه. یا علی این چیه؟ نزن اوه شانس آوردم. لگتم بهش خورد. اوف یه دونه دیگه باید بزنم. بلند شه زدمش. لیکوید کارت تمومه. اینم از این. مریل هم نجات دادیم. اوف به به. میبینی همه حرکاتشون شبیه همه، چون دوتاشون یه جور فکر میکنن دیگه، انگار مثلا ژناشون یکی باشه. بکش زیرش. خاک بلند شد از این مشت. اوف ما زدیمش. خداحافظ. هر کی از این ارتفاع بیافته پایین چی؟ میمیره. سنیک! روز شد. خداحافظ لیکوید. هیچ. اینجا هم که میخوام بمبگذاری بکنن، الان وقتم نداریم. مریل رو نجات بدیم. کلونل هم که کشیدن زیرش. این قسمت ها خیلی ترجمه هاش خاص بود. زیرنویس زدم براتون که راحت تر بفهمید کامل. بلندش کن داداش، وقت نداریم. دوتا چک بزن تق تق. خب اینم الان نزدیک ماست، یعنی اینم فاکس دایی گرفته که. C4 گذاشته بغلش. نمیدونم تو چجوری 3 تا تیر خوردی. البته اگه تیرا رو کشیده باشن از بدنش بیرون چیزیش نشده. دوتا پسی بزن بهش بیدار میشه. Forgive me. منو ببخش. I gave in to my fear. I gave in to my pain. I sold your life to save my own. من زندگی تو رو I'm a loser. فدا کردم که زندگی خودم رو نجات بدم. من یه بازنده‌ام. اون قهرمانی که فکر میکردی نیستم. من هیچی نیستم. دهنش هم خون ریخته.
I'm sorry. مرل منو ببخش. Meryl can't forgive anyone. آرکانم اومد. She's gone, Snake. اون دیگه رفته اسنیک. Because of me. به خاطر من. I guess blaming yourself makes it easier. فکر کنم اینکه تقصیر خودت بندازی ساده ترش میکنه. keep you from thinking about her death. What the hell do you know? تو چی میدونی؟ dead. مریل مرده. So, من باختم. are you gonna stay here and die? خب میخوای بمونی اینجا و بمیری کنار اون؟ Snake. People die. سنیک آدما میمیرن. But death is not defeat. ولی مرگ به معنای what شکست Hemingway نیست. این چیزیه که همینگوی میگه. I lost Wolf too. منم سنایپر But that ولف رو از wasn't دست defeat. دادم. ولی این به معنای شکست She نیست. and I will be together forever. من و اون We didn't lose anything. با همدیگه ایم تا همیشه. ما هیچ چیز از دست ندادیم. Together. Forever. با همدیگه ایم تا همیشه. It's true that Wolf is dead. حقیقت داره که ولف But مرده. our love didn't die with her. ولی عشق من با اون Life نمرد. isn't just a game of win or lose. زندگی فقط یه بازیه مثل Don't you think? برد و باخت. اینجوری فکر نمی Let's کنی؟ live, Snake. بیا زنده بمونیم اسنیک. There's a parking garage right next door. یه We can گاراژ get to the هست. surface from همین there. Come on. در بغلی. میتونیم از اونجا I برسیم به released سطح all زمین. the security locks. همه قفلا رو It'll باز be کردم. okay. مشکلی پیش can نمیاد. escape. میتونیم فرار بکنیم. You have my word on it. اینو بهت قول میدم. Arkan, you've changed. آرکان خیلی فرق کردی. I'm through regretting the past. از گذشتن Life isn't از اینکه به all about گذشته فکر کنم loss, you know? پشیمونم. زندگی فقط یعنی از دست دادن میدونی. اوه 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 اوه. دارن بمب میزنن نکنه. It started. شروع شد. Those guys seem like they only hurry اونا when مثل they're اینکه خیلی destroying things. عجله داشتن برای اینکه همه چیزو نابود Good. بکنن. Let 'em خوبه. destroy it. بذار نابودش بکنن. They can't destroy the human ولی spirit. نمیتونن روح انسانا رو نابود بکنن. Okay, خیلی خوب. let's go. بیای بریم. Meryl, I hope you're still watching me. مریل امیدوارم که هنوز منو You'll see if I'm تماشا a legendary بکنی. man or not. میفهمی که من اون آدم افسانه‌ای هستم یا نه. نرو. ها؟ حاجی Come on, hustle. Snake. مریل که It's زنده cold است. outside. You'll freeze سیکون like بیرون that. سرده اینجوری یخ میزنی. داداش کاپشن تو بده من. My sneaking suit. لباسم. You better hurry. حاجی پس من چی بدم؟ Hurry. زود باش. واه. Now you look like yourself again. حالا دوباره شبیه خودت شدی. What؟ فرار کنید. من احساس میکنم این زنده بود. این یه جا می اومد. من مطمئنم. اوه اسکیپ روت. زود باش. اصلا ندارم. I'll take the wheel. اوه دوربین گرفته اون داداش. Surveillance camera. کلید نداری؟ داداش خب من اسلحه ندارم.
کلید داره. برو بالا. بابا برید گم شید. حاجی نمیذارن من بچرخم. پدرتون رو در میارم. وای نابودتون میکنم. من باید به یه چیزی شلیک بکنم. آها بابا من گفتم فرار کن. 3 ساعته دارم اینا رو میکشن. پشت سرمونه؟ نه بابا Here they come! آری کله برو پسر. تکون بخور. دم عقب مونده. چرا یه اینجوری یهو دوربینو میچرخونه این ور. بذار من همین ور باشم. میره اینجوری چیز میزنه اسکول. آماده باشم که برم راست چپ. رفتیم بیرون. میره تیکاف میکشه. فرار کن. بابا این هنوز زنده است. هنوز تمام نشده. لکوان خدای من. بابا این هنوز زنده است که. داداش این نور ماشین چش ما رو در آورد. سگ تو روحت. چقدر گلوله بخوری بکویید. بمیر لکوان. نمیذارم واسه در بریم بسر زدیمش. شاید زدیمش. هنوز زنده است. بابا بمیر دیگه. روشنایی. فرار کنید. حاجی اینکش افتاد دیگه نمیتونه رانندگی کنه که الان. دهنت سرویس ها کن. اینکش نیست. وای بدبخت شده. اوه حاجی اینجا رو نگاه کن. واه دمش گرم. کله عالی بوده میسن. یه کله جلو یه کله عقب. کله عقبه که دیگه خودش میرسن. یا خدا من اینجا رو چرا یادم نمیاد.
حاجی من احساس میکنم اینجا تو اصلیش نبود. آتاکان حالت خوبه؟ I guess so. آره فکر میکنم. Otacon, can you move? میتونی تکون بخوری؟ It's no use. I can't move. نمیتونم تکون بخورم، گیر کرده بدبخت. بیا بیرون. ولی دم آتاکانه گرماجی از اول به ما کلی کمک کرد. وای لعنتی هنوز زنده است. بابا بی خیال شو. Snake. Snake! آخ آخ فاکس دای. فاکس دای روی اینم تاثیر داره که. Fox! اگه روی این تاثیر داره پس رو ما هم تاثیر داره. فاکس دای. احتمالش هم اینه که چون ضعیف شده مرده. بابا بی خیال شو آقا. از کمر سیاه شده، سوخته. چرا بلند شد دوباره؟ گوز شد. گوزش معلق شد. If he's dead, اگر اون مرده that means به این معنایی که Don't think about it, Snake. بهش فکر نکنه سنیک. what happened to the air raid? این No stealth bombers in sight. بمبرا کوشن پس. کسی چرا بمبم نمیزنه به ما؟ کیه زنگ میزنه؟ کلونله. Snake. اسنیک Can you hear me? صدامو میشنوی؟ Colonel. کلونل Are you okay? حالت خوبه؟ Colonel, کلونل what چه happened? اتفاقی افتاد؟ The Secretary of Defense has been arrested. اوه جلوشونو گرفتن. Arrested. همشونو I بازداشت was able کردن. to get into contact with the تونستم با president. رئیس جمهور ارتباط برقرار Metal بکنم. Gear, the training exercise. متال گیر all of it. همه این It was all داستانا. the Secretary of Defense acting alone. Acting alone. What happened to the air raid and the چه nuclear اتفاقی strike? افتاد؟ مگه نمیخواستن اینجا The بمب orders گذاری were بکنن؟ rescinded. The F-117s and the B-2 bombers have returned to the برگشتن تو base. بیسشون Once بمبرا. again, I have یه بار دیگه complete میگم. authority over this operation. من I see. چی Washington بهش isn't میگن؟ stupid یعنی enough to رئیس use nukes کامل to این cover up a few مأموریته. secrets. I wonder about that. In any case, the dangers به هر are- حال خطر Thanks, Snake. رد شد دیگه. ازت ممنونم اسنیک. کلونل About در رابطه با مریل I already know. میدونم. Colonel, کلونل Meryl was... مریل My daughter. دختر من بود. what? چی؟ I didn't find out until recently. تا همین اخیرا نفهمیده بودم. یه نامه از مادرش گرفتم. I was going to tell her after this operation was over. میخواستم بعد اینکه این مأموریت تموم شد بهش بگم. It's okay, Snake. مشکلی نداره اسنیک. Thanks anyway. به هر حال ممنونم. Snake. I'm sorry I kept a lot of things from you. شرمنده که خیلی چیزا رو ازت دور okay, نگه داشتم. مشکلی نداره Snake. کلونل. I'm not a colonel. اسنیک من کلونل نیستم. That's right. او I've درسته. got a present for you. یه هدیه There's a برات دارم. snowmobile close to you. یه دونه از این Mingling saw it on the جت satellite اسکیای یخی photos. This time هستش. of year, the glaciers are pretty Snowmobile. calm. You should be able to ride right out of there. باید بتونی از اونجا سوارش But the بشی. boys at the DIA and the NSA never expected you to come home alive. DIA و افراد NSA هیچ وقت فکر نمی‌کردن تو Better زنده uh, not show بیای my face خونه. around there. No danger of that. You two officially died after your jeep sank into the ocean. It's not too far from the truth. There's also a helicopter waiting for یه you هلیکوپتر at the تو Fox جزیره Islands. فاکس منتظر Okay, ماست. Roy, are you going to be okay? Don't worry. I've got an قرار چی insurance بشه؟ policy.
نگران A hard نباش. copy of all of Mei Ling's data. یه کپی دارم As long از as I've همه got that, you, me, and Mei دیتاهای Ling will be میلینگ. fine. من و تو و میلینگ The هیچ battery اتفاقی on these واسمون nanomachines نمیفته. will run out soon. باتری این They won't نانوماشینا be به able to زودی follow تموم us. میشه. I دیگه guess we نمیتونن won't بیان meet دنبال again. ما. Don't فکر کنم worry. به زودی همدیگه رو I'll pay you a visit نمیبینیم. sometime. نگران نباش. Really? بعداً بهت سر I look میزنم. forward to that. جدی میگی؟ Just tell me one thing. منتظرت میمونم. روی فقط یه چیزو به من بگو. در رابطه با ویروس فاکس What دای. about me? من It چی؟ killed Liquid. لیکویدو که کشت. Naomi said she wants to talk to you نایومی face to گفتش که face میخواد about that. رو در رو باید How is صحبت she? بکنه در Don't رابطه worry. با این Mei فاکس Ling's with دایه. her حالش right now. چطوره؟ I'm switching نگران over نباش. to پیش Naomi. میلینگه. Snake, اسنیک It's me. منم. Naomi. نیومی. I heard about my brother. در رابطه با برادرم شنیدم. Fox. Fox? No. Frank. نه wanted فرانک to tell you میخواسته something. چیزی بهت بگه. He told me to به tell من you to گفتش forget که about him and فراموشش to go on بکنی with your own life. و به زندگی ادامه بدی. نگفت You said که that? با خانواده‌شو کشته. فرانکی He اینو also گفت. said he'll always love you. آره گفتش که تو رو همیشه دوست داره. نیومی your brother just برادر saved تو رو you, نجات داد. me, and the منو whole و world. کل دنیا رو. He fought on sheer willpower until the very end. تا آخرش مبارزه کرد. Baby. تا آخرین نفسش. Maybe now he's finally found some peace. شاید بالاخره تونسته به آرامش My brother برسه. was already dying. برادر من همینجوریش داشت میمرد. Ever since he fought with از اون you in موقعی که توی Zanzibar, زنزبار با تو مبارزه He's been کرده like a بود ghost. مثل یه روح شده بود. a ghost looking for a place to die. یه روحی که دنبال این مکان میگشت تا همونجا بمیره. Naomi. Liquid نیومی died from Fox لیکوید از Die فاکس too. دای مرد. What about me? من چی؟ When am I going to go? من قراره چه اتفاق قراره برای It's up من to you. بیفته؟ بستگی به تو داره. What do you mean? منظورت چیه؟ Everybody dies when their time's up. وقتی که Yeah, زمان همه sometimes تموم line شد up. مردن. It's up خب to you زمان how you من use the time left to چجوریه؟ you. این بستگی به تو داره که چقدر برات Live, زمان Snake. مونده. زندگی کن اسنیک. That's all I can say to این you. تنها چیزیه که میتونم بهت بگم. یعنی نزدیک زجر و مرگت که بشی Each احتمالاً person وقتی is تموم بشه born with میمیره. their fate written into their own genetic code, inscribed into their genes. But that's not all there is to life. I finally realized that. I told you before, the reason that I was interested in genes and DNA. Because I wanted to know who I was, where I came from. I thought that if I analyzed my DNA, I could find out who I was, who my parents were. And I thought that if I knew that, then I'd know what path I should take in life. But I was wrong. I didn't find anything. I didn't learn anything. Just like with the genome soldiers, you can input all the genetic information, but that doesn't make them into the strongest soldiers. The most we can say about DNA is that its genetic information houses a person's strengths or destiny. You mustn't allow yourself to be chained to fate, to be ruled by your genes. Humans can choose the type of life they want to live. Snake, whether you've been programmed or not isn't important. The important thing is that you choose life. And then live. Don't you think, Snake? Don't worry. I'm gonna choose life too. Until today, I've always looked for a reason to live. گوز شد رفت با این. But from now on, I'm going to just live. حاجی من مطمئنم Genes مریل exist to زنده pass down our بود. hopes and dreams for the future through our children. Living is a link to what will come. All life is tethered to the future. این همون سنوموبیل است. Loving each other, teaching each new generation, then the world can change. I finally realized it. The true meaning of life. Thank you, Snake. Until today, I've only lived for myself. Survival has been the only thing I cared about in my life. زنده موندن تنها چیزی بود که من تو زندگی That's not بهش just اهمیت you. میدادم. That's فقط how تو اینجوری everyone is. نیستی. همه همینجوری I هن. only felt truly alive when I was staring death in the face.
I don't know. Maybe it's written into my genes. نمیدونم شاید این توی ژنام نوشته شده What بوده. about now? الان میخوای چی کار بکنی؟ I want to enjoy life. میخوام از زندگی لذت I really ببرم. do. جدی میگم. How about you, Otacon? تو چی آتاکان؟ Me? من I feel like a new man. من احساس میکنم یه آدم جدیدم. So what are you gonna do? خب قراره چی کار Continue your بکنی؟ research? به تحقیقاتت ادامه No. بدی؟ نه. Science and technology are fine. علم و but تکنولوژی humans مشکلی are my ندارن interest ولی now. الان دیگه میخوام روی انسانا کار بکنم. Sounds good. به نظر جالب The whole میاد. reason I got into science تمام in the دلیل first این place که was because I was no good من with به علم و people. اینا علاقه من شدم این بود که من با I was آدما scared خوب of them. بودم. I was scared of life. با آدما خوب نبودم. من از اونا I thought that I میترسیدم، could از never زندگی understand them میترسیدم. because they're so illogical. But I finally learned how to like people. بالاخره یاد گرفتم چجوری از There's no آدما reason for خوشم me to be بیاد. afraid anymore. دلیل نداره که دیگه من از بقیه You and بترسم. I are more alike than I thought. من و تو بیشتر از اون چیزی که فکر میکردم I'm شبیه no همین. wolf, but I'm not gonna just stand on the sidelines anymore. I'm gonna stand on my own 2 feet. این قرار نیست دیگه تو گوشه I'm not کنار gonna hide وایسم. قراره رو 2 تا پای خودم وایسم. You're قرار giving نیست up دیگه your قایم stealth بشم. camo? دیگه نمیخوای از اون کمو Oh, مخفی yeah. کارید استفاده بکنی؟ You can have it. مال تو. So, خب this is where we say goodbye to our loves as well. اینجاییه که ما باید با عشقامون خداحافظی بکنیم. حاجی من نمیفهمم بابا، من یکشو بازی کردم اینجوری Want me to نبود drive? آخرش. میخوای من رانندگی کنم؟ نه ممنون. Do it myself. ترجیح میدم خودم انجامش No بدم. problem. مشکلی نداره. Where to, Snake? میخوای کجا بریم اسنیک؟ My real name is اسم David واقعی من Otacon. دیویده آتاکان. I'm Hal, Dave. من هلم. Oh, دیو. that's right. اوه درسته. Hal. هل. Hal and Dave. هل و دیو. That's a good one. اسمای جالبیه. Maybe we should take a trip to Jupiter. شاید باید بعداً یه سفر بریم به So, جوپیتر. where you going, به Dave? ماه. قراره کجا بری دیو؟ I think it's time for me to look for a new path. فکر کنم in وقتشه life. که دنبال Path? راه جدید تو زندگی Purpose. بگردم. به یه هدف جدید. Will you find it? خب پیداش میکنی؟ I'll find it. آره پیداش میکنم. I know I'll find it. میدونم که پیداش میکنم. بچه‌ها من فکر کنم این بازی پایانای متفاوتی داشته باشه، چون من یادمه من رو موتور بودم مریل پشت سرم بود. اوه مگه میشه؟ اینم بود رفقا از بازی متال گیر سالید 1 توین اسنیکس و من مطمئنم این پایان کامل بازی، این پایان اون پایانی نبود که من دیده بودم. نمیدونم داستان چیه. این خود کاراکتر ملیل تو متال گیر سالید 4 هم زنده است، 2شو نمیدونم یعنی، ولی زنده است. حالا چرا اینجا این مدل پایانو به ما داد نمیدونم. احتمالاً یه سرچ باید بزنم که چرا این پایانو داد. برای همین گفتم مثلا این فرق میکرد برای من، این مدلی نبود. آتاکان که اومد سواره باشی شد تعجب داشت واسم. و این بود آقا متال گیر سالید 1 توین اسنیکس. یکش خیلی نوستالژیک تر بود، یعنی اونو احساس میکنم واقعا از این خیلی قشنگ تر بود، با اینکه سیساشون یک کوچولو گرافیکش بهتر بود، ولی اون خیلی خفن مثلا یه اتمسفر جالبی داشت. و امیدوارم که حالشو برده باشید آقا. احتمالاً بریم فردا پس فردا سراغ متال گیر سالید 2 دیگه. اونو متال گیر سالید 2 رو آنچنان اصلا بازی نکردم، یعنی بیشتر رو یوتیوب دیدم فول واک تروشو، یکم اولاشو بازی کردم چون رو پی سی نبوده. اما قراره بریم سراغ متال گیر سالید 2 بعد از این. امیدوارم حالشو برده باشید از واکتروی متال گیر سالید 1. تا به اینجا همین چیزا رو فهمیدیم دیگه که آقا فاکس دای الان تو بدن ما بود، بقیه بچه‌ها با فاکس دای مردن. اون دارپا چیفه و اینا، دارپا چیفه که دیکویش بود، اصلا اومده بود میخواستن حرفا رو بکشن از زیر زبون ما بیرون و حالا یه چیزایی و کلونل از ما مخفی کردش. و اینجا نمیدونم چی شد داستان که انگار ما میخوایم بریم گم و گور شیم، یعنی حالت مخفی بشیم و تو حقیقت ها مثلا تو اخبار و اینا بگن که ما مثلا غرق شدیم. حالا این داستانش چیه نمیدونم.
اما اینو فهمیدید که سالید اسنیک چه جوری اومده؟ مثلا یه حالت سلول یا مثلا یه حالت اسپرم یخ زده‌ای بوده از بیگ باس که تبدیل شده بودن مثلا به پسرای بیگ باس. جوری نبوده که مثلا همسر داشته باشه مثلا سالید اسنیک بیاد، میدونید؟ و همه اون ژنوم سولجرا و ایناش خیلی عجیبه. داستان خیلی عجیب و غریبی داره بازی دیگه. حالا هرچی بریم جلوتر بیشتر دیگه گنگ میشید. یا خدایا چی داره میگه این بازی. امیدوارم که حالش برده باشید آقا. دمتون گرم، دم همه کسایی که تماشا کردن گرم. امیدوارم که لذتشو برده باشید. مرسی از اینکه تماشا کردید. میبینمتون تا واکتور متال سالید 2. خدافظ.